و حکومت چیز خوب میدونه. بنابراین مردم از سرگردان همه مسائل های جزئی میکنند تا که مردم مسائل های معیشی را بررسی نکنند و میدان نبیاند و طلب مثلا حق خودشون را نکنند. با کدام سبب این مبارزه را پیش گرفتگی هستند؟ جواب به این مسئله من در همین بخش‌های مستقیم خودم و همیشه من این مسئله را ذکر میکنیم، گپ میزنیم، تذکر میتیم همراه دوستا و این یگان سیر و اسرار نیست، یگان معجزه نیست، یگان فالبینی نیست که مثلا چرا این مسئله در دست میزنن و چرا امروز حجاب، ریش و اصلا عموما اسلام یک موضوع شده است که توجه هم حکومت و هم مردم همون طرف روانه شده است. ببینید وقتی که مثلا یک حکومت از حل مسائل عمده مردم نمیتوند برآید، اقتصادی، فنی، یعنی مسائل معیشی مردم، ببینید برق قیمت، نان قیمت، تمام شرایط زندگی وخیم، خب 2 میلیون مهاجر، یعنی حرفی گفتنی زیاد هست، ولی چون نمیخواهند که مردم در اون باره صحبت کنن، حرف بزنن و فکر رونن، دیگه میبرند مردم رو میگن ببینید انا حجاب، انا ریش، انا مسجد، انا اذان، انا و اناهای دیگر. چون دین از جزو مقدسات مردم است و مردم ما خوشبختانه میشود گفت که امکان دارد که نان نخورد ولی پابند دینش هست و حکومت چیز خوب میداند. بنابراین مردم از سرگردان همه مسائل های جزئی میکنند تا که مردم مسائل های معیشی را بررسی نکنند و میدان نبیاند و طلب مثلا حق خودشون را نکنند. این بسیار آسان است، به گمان من همین است، خلاص چیزی دیگری نیست. خانم کلینتون من در یادم هست زمان پرزیدنتی باراک اوباما، خانم کلینتون از همین مواضع حجاب و مبارزه بر ضد حجاب و عموما دینداران در تاجیکستان یک چی میگن، یک سیگنال، یک آلارمیسم، یک بانگ خطر اعلان کرده بود که در تاجیکستان دینداران زیر فشار قرار دارند. ببینید این باید باعث شرم باید باشد که امریکا یک کشور مثلا مسیحی است، یک کشور بیدینی است، ولی خب وزیر خارجه‌اش و حکومتش از مسلمانان تاجیکستان حمایت میکنند و میگن که خب مسلمانان در زیر فشارند. حالا من نمیدونم اگر که کسایی که در حکومت تاجیکستان همین کارا را انجام میتین، کمتر اگر خونی مسلمانی در بدنشون باشد یا خونی تاجیکی، باید میشرمیدن.